الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين و علی آله و صحبه اجمعین. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز. امروز هم در جستجوی یک گنج دیگه هستیم، گنجی که بسیار مهم است و همه شما به دنبال اون هستیم. ما خیلی مواقع هست که درگیر یک قضیه هستیم و اون این که بار گناهان سنگینی که نمیتونیم خودمون رو از دستش خلاص کنیم. گنج امروز ما توبه هست. توبه یکی از گنجینه های مهمی است که در اختیار داریم. باور میکنید که توبه پذیری، ببینید وقتی که انسان توبهش قبول نیست مثل این که به خود واگذاشته شده. وقتی توبه انسان راه برگشتی نباشه چقدر سخته که انسان اشتباهی کنه و درها رو بروش ببندن. وقتی که بهت میگن درها بروی تو باز شده و توبه تو قبول شده، سر از پا نمیشناسی. داستان اون 3 نفری رو که تخلف کرده بودن در یکی از جنگ ها و نرفتن به جنگ، نرفتن به جهاد، در حالی که پیامبر دستور داده بود همه بیان. اون 3 نفر نیومدن، منافقین هم نرفتن. بعدن وقتی که پیامبر برگشت، این منافقین هر کدوم رفتن و یه چیز رو گفتن، یا عذری تراشیدن براش، گفتن به این عذرمون بود و این دلیلمون بود. پیامبرم پذیرفت ازشون، چون اصلا میدونه اینا دارن دروغ میگن، لذا ازشون پذیرفت برید. اما این 3 نفر اومدن گفتن، همشون تقریبا نوبتی، البته پشت سر هم اومدن، با هم که نیومدن، ولی گفتن عذری نداشتیم جز یکیشون گفت که همنشینی با زن و فرزند، سختی دوری از خانواده، یکی دیگه گفت که به خاطر تجارتم، یکی دیگه هم گفت که عذر دیگه از این قبیل آورد. عذر نیاورد بلکه واقعیت رو گفتن و یکیشون این عبارت رو گفت: یا رسول الله، به خدا قسم اگر میخواستم عذر بیارم چنان عذری رو مرتب میکردم که قانع میشدی، ولی نخواستم دروغ بگم و خواستم واقعیت رو بگم. خداوند اونها رو جریمه سختی کرد. دستور از طرف خداوند اومد که اینها هیچ کسی باشون صحبت نکنه. قطع رابطه کامل، زن و فرزند و بچه و دوست و همه کس باشون قطع رابطه کردن. در شهر مدینه مانند این بودن که موجودی که مثل یک شخصی که بیماری پیسی گرفته و میترسن، مثل یک جزامی باش رفتار میکردن، میترسیدن، نمیترسیدن بلکه نمیخواستن کسی ازشون فرار میکردن، کسی باشون حرف نمیزد. حتی وقتی دستور خداوند اومده بود که کسی باشون حرف نزنه، خودشون هم این 3 نفر با هم حرف نمیزدن. در اونجا اطاعت کردن از امر خداوند که با هم حرف نزنن. الغرض خلاصه شب و روز رو مشغول عبادت و دعا و گریه و استغفار و توبه بودن، تا اینکه پیام از طرف خداوند اومد که خداوند توبهشون رو پذیرفته است، پذیرفته توبه اونها رو. و صحابه بسیار خوشحال شدن از اینکه توبه این 3 نفر پذیرفته شد و رفتن به اینها خبر دادن، مژده بهشون دادن، هدیه بهشون دادن، شاد شدن از خوشحالیشون از این که توبه اینها پذیرفته شده بود. شروع کردن جشن و سرور گرفتن. ببینید وقتی که کج میری اما راهی هست که برگردی. خیلی مهمه بتونی برگردی و رات بدن دوباره. اگر رات دادن، این نشانه بزرگی. گنج از این مهمتر نیست. خیلی گنجینه بسیار عظیمی است که بعد اینکه همه راه قطع، دوباره از تو پذیرفته میشه. بهت میگه ای بنده من تو رو بخشیدم، عفوت عنک ولا ابالی. لذا خدا دستور داد که فرمود: توبوا الی الله جمیعا ایها المؤمنون لعلکم تفلحون. این خیلی مهمه. توبه کنید، بازگردید به سوی خدا ای کسانی که ایمان آورده اید. ببینید این توبه از کفر نیست، توبه از گناهه. توبوا الی الله، توبه کنید، بازگردید به سوی خدا ای کسانی که ایمان آورده اید.
بس امید است که رستگار شوید. یعنی رستگاری انسان در گرو توبه کردن است. امام قرطبی میگه دستور اومد از طرف خداوند به همه مؤمنین که توبه کنن. توبه از چی؟ فرمود زیرا که شما، هیچ کسی از شما خالی از سهو و تقصیر و اشتباه و خطا نیست. امکان داره انسان در انجام وظایفش خطا کنه، سهو کنه، در ادای حقوق سهو کنه. فرمود در هیچ حالی توبه رو رها نکنید، همیشه توبه کنید. امام ابن قیم میفرماید که این آیه در یکی از سوره های مدنی هست که خطاب خداوند به اهل ایمانه و به نیکانه. ببینید خطاب این آیه به صحابه است، به صحابه‌ای که در مدینه هستند، به صحابه‌ای که اهل بدر و احد و هجرت هستند و اهل نصرت هستند. همه یه کارهای خوب رو کردن، ولی خداوند بهشون میفرماید که توبوا الی الله، چون که سختی هایی وجود داره، مشکلاتی پیش میاد که امکان داره انسان نتونه درست حقی رو ادا بکنه. و اما رجوع کردن به خداوند امر بسیار مهمی است. پیامبر اکرم علیه السلام فرمود یا ایها الناس توبوا الی الله فانی اتوب الی الله فی اليوم 100 مره. اینو در صحیح مسلم اومده. گفت که ای مردم توبه کنید، زیرا که من توبه میکنم در هر روز 100 بار. 100 بار توبه میکنم. پیامبری که معصومه. لذا توبه کردن گنج عظیمی است. ما پر از خطا و اشتباه و سهو و نقص و ناتوانیم. هر کاری بکنیم کمال مطلق از آن خداونده، ولی وقتی توبه میکنیم خداوند اون خطاها رو از ما میبخشه. و اما حسن بصری میگه اون چیزی که خیلی مهمه توبه نصوح کردن است، یا اینکه باب توبه همیشه مفتوحه تا زمانی که آفتاب از مغرب طلوع کنه. و برای هر کدوم از ما تا لحظه مرگ باب توبه بازه و خداوند توبه ما را میپذیرد. و ببینید ما گناه میکنیم، باید چیکار کنیم که گناه کردیم؟ به کجا پناه ببریم؟ به خداوند از راه توبه. وقتی که تو توبه میکنی میگه خداوند گناه بخشه، خداوند رحمان و رحیمه. در آیه خداوند فرمود قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم لا تقنطوا من رحمت الله. ای کسانی که بر خودتون اسراف کردید ناامید نشوید از رحمت خدا، زیرا فرمود ان الله یغفر الذنوب جمیعا انه هو الغفور الرحیم. خیلی نقطه مهمیه. من و شما چقدر بر خود اسراف کردیم؟ اسراف کردن یعنی زیاده روی، یعنی ظلم به نفس. به خودت ظلم کردی، به دیگران هم ظلم کردی. پس سعی کن که فرمود لا تقنطوا من رحمت الله، ناامید نشید از رحمت خدا. خداوند همه گناهان رو میبخشه چون که بخشنده و مهربانه. ابن عباس میگه که من آیس عباد الله من التوبه بعد هذا فقد جحد کتاب الله. میگه هر کسی از توبه ناامید بشه بعد از این آیات خدا رو انکار کرده. هر کی ناامید بشه از توبه، بگه توبه من پذیرفته نیست، یعنی این آیه رو قبول نداری. خدا داره به دستور میده، میفرماید که قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم. اسراف کردید، راه توبه بازه، برگرد. و در حدیث قدسی اومده خداوند فرمود و عزتی و عظمتی لا احجب التوبه عن عبدی حتی یغرغر بها. فرمود قسم به ذات و عظمت خودم توبه را منع نمی کنم از بنده از بندگانم تا زمانی که به غرغره مرگ برسه. یعنی تا آخرین لحظات من توبه را ازش منع نمی کنم. یعنی باب توبه
باز است که فراموش نکنیم که یکی از آثار مهم توبه ستر شدن از آثار گناهه. گنج مهمی. ببینید ما گناه کردیم، عقوبت گناهی هم عذاب آخرته، ولی وقتی توبه میکنی خداوند این رو پاک میکنه. تنها اینم نیست، یبدل الله سیئاتهم حسنات، این بدی شما رو اگر راست بگی در توبه تبدیل به خوبی میکنه. و اما اگر بدونیم که خداوند اصلا نیازی به عذاب دادن ما نداره، لذا ما هستیم که برای خودمون یا عذاب میخریم یا رحمت. توبه کردن دریست برای پاک کردن گناه، پشت سر گذاشتن اون، برداشتن آثار اون و برگشتن به سوی خداوند است. و مثل یک کسی که چیز بزرگی رو در تنگنای بزرگی قرار داره ولی گشایش بزرگی به روش باز میشه. در آیه قرآن کریم فرمود ما یفعل الله بعذابکم ان شکرتم و آمنتم و کان الله شاکرا علیما. خداوند چه نیازی به عذاب شما داره اگر شکر کنید و ایمان بیارید، یعنی اگر توبه کنید و بازگردید. خداوند شاکر و علیمه. و آیه که فرمود و هو الذی یقبل التوبه عن عباده و یعفو عن السیئات. این آیه که اعلام میکنه و اون آیه که فرمود قل لعبادی الذین اسرفوا علی انفسهم، واقعا امیدوار کننده ترین آیاتن که میفرماید هو الذی یقبل التوبه عن عباده، خداوند توبه رو از بندگانش میپذیره، و یعفو عن السیئات، و گناهان رو میبخشه، عفو میکنه یعنی کلا پاک میکنه. و اینه که انسان باید بدونه که مهربانتر از خداوند رو نخواهی یافت. هیچ کس به اندازه خداوند مهربان، رحمان و رحیم و رؤوف نیست. هر چقدر هم گناه تو بزرگ باشه، رحمت خداوند بزرگتره. فرمود و رحمتی وسعت کل شیء، رحمت خداوند همه جا رو در بر گرفت، همه مخلوقات رو در بر گرفته. به خاطر همین باید بدونیم راه نجات از غم و غصه ها. پیامی از کسی از بینندگان اومد، میگه خانمی هست که مرتکب زنا شده و الان دچار عذاب و وجدان بسیار سختی هست و هر چقدر من بهش گفتم که خداوند فرموده است که توبه کننده ها رو قبول میکنه، گناه ها رو میبخشه. گفت فرموده یا ایها الذین قل عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم لا تقنطوا من رحمت الله، فرمود توبوا الی الله جمیعا ایها المؤمنون، ولی باز هم اثر نکرد و ایشون باز هم در گریه و زاری و ناراحتی و خلاصه در این حالت هست، تا جایی که دیگران به شک کردن چه وضعی که تو داری، چه کار کردی که این گونه داری گریه میکنی. و این همه باعث میشه که میگه گناه هم بزرگه، من خودمو دیگه نمیبخشم. خب همین حرفا، همین که خودتو نمیبخشی عذاب بزرگی رو به خودت متحمل شدی. یکی از بزرگان میگه که یکی گفت که این ذنبی کبیر، گفت گناه من بزرگه. گفت بهش ولیعلم ان ذنبه مهما کان کبیرا فلن یکون اکبر من رحمت الله، گناه تو هر چقدر هم بزرگ باشه از رحمت خدا بزرگتر نیست. و شیخ الاسلام ابن تیمیه گفت که فلا یحل لاحد ان یقنط من رحمت الله، هیچ کسی جایز نیست براش که ناامید بشه از رحمت خدا. ولا ان یقنط الناس من رحمته، و هیچ کس حق نداره که دیگران را از رحمت خدا ناامید کنه. لذا قال بعض اهل السلف ان الفقيه كل الفقيه الذي لا يؤيس الناس من رحمت الله، فقیه بهترین دانشمند و فقیه اون کسی است که مردم را از رحمت خدا مایوس نمیکنه، ولا یجرئهم على المعاصی، و در این حال هم کاری نمیکنه که اونها جرأت به گناه بیشتر پیدا کنن.
یعنی نباید اینقدر گناه رو کوچک بشماری و نباید اینقدر گناه رو هم بزرگ بشماری. نباید اینقدر این رو کوچک و بی ارزش بدونی که آسان گناه کنی و نباید اینقدر هم این رو بزرگ بدونی که ناامید از رحمت خداوند بشی. در روایتی شده است که از مغیث بن سمی قال میگه کان رجل ممن کان قبلكم يعمل بالمعاصي فبينما هو يسير ذات يوم اذ تفكر فيما سلف فقال اللهم غفرانك 3 مرات فأدركته الموت على تلك الحالة فغفر الله له. خیلی جالبه. میفرماید که یک کسی از اهل معصیت و گناه، کسی بود که معروف بود دیگه از هیچ فسق و فجوری دوری نمی‌کرد، اهل معصیت و گناه بود. یه روزی در راه میرفت که همینطوری فکر کرد در مورد گذشته خودش، دید چقدر گناه کرده. گفت خدایا اللهم غفرانک اللهم غفرانک اللهم غفرانک. گفت خدای منو ببخش خدای منو ببخش و تکرار کرد. میگه در همون حالت بعد اینکه اینها رو گفت فوت کرد. بعد اینکه فوت کرد فرمود غفر الله له، خداوند اون رو بخشید، زیرا که توبه کرده. توبه رو خداوند میپذیره. و تنها اینم نیست بلکه خداوند توابین رو دوست داره. ان الله یحب التوابین و یحب المتطهرین. توبه کنندگان و پاکیزگان رو دوست داره. هر دو اینها رو دوست داره. یک اشتباه بزرگی که وجود داره اینه که کسی توبه رو به تأخیر بندازه، یا به عملا بگه حالا بعداً توبه میکنم، یا به زبانم نگه ولی عملا تو دلش این باشه که حالا بذار فعلا یه بار دیگه 2 بار دیگه این گناه رو تکرار کنم بعد توبه میکنم. و این خطر عظیمی است. چه بسا انسان فرصت توبه رو نیابد. نباید فرصت رو از دست بدیم، بلکه لحظه‌ای باید توبه کرد. تأنی در یکی از عارفین میگه التأنی فی کل شیء حسن الا فی 3 مواضع. میگه تأنی کردن و صبر کردن و تأخیر کردن در 3 چیز، در همه چی خوبه جز 3 چیز. میگه عند وقت الصلاة، در وقت نماز تأنی کردن اشتباهه، همین که وقت اعلام شد نماز تو بخون. و عند دفن المیت، وقتی کسی فوت میکنه دیگه نذاریدش برای فردا، دفن کنید. و التوبه عند المعصیه، هر وقتی هم توبه کردن در وقت گناه، هر وقتی گناه کردی فوراً توبه کن. نماز تو تأخیر ننداز، چه بسا الان وقتشه، اگر نخوندی و مردی یک نماز رو تو عمدن ترک کردی. وقتی که میتی فوت کرده دفن نکنید احتمال داره تغییراتی برش حاصل بشه و بده. وقتی گناهی کردید زود توبه کن، چه بسا فرصت نیابی و فوت کنی و بمیری. به انتهای برنامه رسیدیم. توبه گنج عظیمی است، این گنج رو بیابید. و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.